سال هاست که نتونستم یه فیلم رو عمیق و از سر حوصله ببینم، یا مثل یه جرعه شراب یه تک سر بکشم. ولی از همون موقع که میتونستم از اول تا آخر یه فیلم رو کامل ببینم، تکه هایی از هر فیلمی که دوست داشتم انگار در من جا مونده. تکه ها وقتهایی مثل یک خواب یا رویا سر و کلشون پیدا میشه و منو از ملال نجات میده. راستش خواستم این تکه ها رو جایی ثبت کنم و تصمیم گرفتم از 5 تای اول لیست شروع کنم. لیست فیلم های محبوب خودم. دوباره عکس ها و فیلم هاشون رو دیدم و دوباره تو عمق قلبم احساسشون کردم. از پریا خواستم برام کاغذ بازیافتی بسازه. این بار طلایی تر و کهنه تر. وقتی به دستم رسید اونا رو تو نور تماشا کردم و از دیدنشون قند تو دلم آب شد. حالا نوبت طراحی بود. طرح از سکانس منتخب رو کشیدم و امضای خود کارگردان رو زیرش انداختم. بعد از چاپ و دیدنشون روی کاغذها انگار تیکه ها جون گرفتند. چه جالب، مثل یک کتابی که بعد سالها دوباره میخونی و درک جدیدی ازش داری. منم انگار اینطوری بودم. انگار حالا بیشتر مادرهای توی فیلم ها رو درک میکنم. مثلا سختگیری مادر خانه دوست کجاست رو بیشتر میفهمم وقتی میگفت نمیخواد بری پی دوستت. و چقدر دلم برای اون پسرک که تا خود شب راه رفت تا به دوستش برسه پر زد. انگار شهریار من بود. تکه تصویر حک شده از این فیلم در درونم بیشک همون راه زیگزاگ و تک درخته. با به یاد آوردن طعم گیلاس یاد پسر افتادم. وقتی یه میوه شیرین و آبدار رو مزه میکنن. واقعا چطور میشه از این مزه ها دل کند و رفت؟ تصویر حک شده این فیلم همون راه و درخت و بیابون بود که منو یاد اون پیرمرد ترک زبان شیرین میندازه. همه اینها را قلم بزنیم، همه اینها را رد بشیم، از مزه یک گیلاس موقع بذاری نگذر. من میگم رفیقتم نگذر، حالا میگذر. و چقدر عاشقی به سبک شب‌های روشن رو دوست داشتم. اون شعرهای درخشان تو دل شب‌های تاریک اون زن و مرد. اون نگاه‌ها و تأمل‌ها. تصویری که از اون تو دلم بود همون درنگ و نگاه‌های تلاقی شده تو وسط خیابون بود. همون حرف‌های ناگفته. تنهایی اون زن در باشو، اون جنس تنهایی رو با همه استخوان‌هام درک میکنم.
و میدونم آغوشی که برای باشو باز کرده بود چقدر امن بود و دلخواه. چشمهای اون زن و اطمینان و پناهی که به اون بچه میداد تصویر حک شده این فیلم بود. و اون مرد که تنها از فرودگاه یک ریز اشک میریزه با صدای ویگل، صدایی که با نوازش میخونه پس از این زاری مکن، هوس یاری مکن، تو ای دل دیوانه. تصویر اون کنار پنجره بعد از رفتن اونها و خونه خالیش تصویر تکان دهنده این فیلم برام بود. چقدر دلم برای این دختر سینما دوست درونم تنگ شده بود. در کنارم جایی براش باز کردم و دستاش رو گرفتم و بهش اطمینان دادم که دوباره این عادت قدیمی رو از سر میگیره.